غذای خوشمزه‌ای که دستورالعملش به چند تا ماده ساده هم قانع. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد کدو سبز رو پوست بگیرید. وسطش رو با قاشق بتراشید و رنده کنید. یه قاشق چایخوری نمک بریزید و 10 دقیقه بذارید کنار. 2 عدد هویج رو رنده کنید. 2 عدد سیب زمینی رو هم رنده کنید. آب سیب زمینی و کدوهای رنده شده رو بگیرید. و به همراه هویجای رنده شده توی ظرف بریزید. 3 شاخه پیازچه خرد شده، 2 عدد تخم مرغ و 2 حبه سیر رو روی مواد رنده و با هم مخلوط کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. 3 قاشق غذاخوری آرد سمولینا، مقداری فلفل سیاه و 1 دست کنید. مواد رو 1 رو بذارید کنار. از مواد مقداری بردارید و با دست آبش رو بگیرید. به این صورت بهش شکل بدید. داخل تابه بذارید و 2 طرفش رو سرخ کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. داخل ظرف فر بچینید و 30 دقیقه داخل فر با دمای 180 بذارید. توی این فاصله برای سس 1 عدد خیار رو پوست بگیرید و رنده کنید. یه حبه سیر رنده شده، 2 قاشق غذاخوری ماست، 2 قاشق غذاخوری سس مایونز و مقداری شوید خشک. حسابی 1 دست کنید. خوشمزگی کتلت کدومون با این سس 2 برابر میشه. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.